خدایا این منم، بنده‌ای که هر لحظه با تو حرف زدن میخواهم، بنده‌ای که بدون تو هیچم، بنده‌ای که هر روزم رو پنهان میکنم تا سر جانماز نشینم و با تو حرف گویم. زیرا نبود در این دنیا، نبود نفری که براش راز دل گویم، نبود نفری که رازم رو براش افشا کنم. خدایا این منم، نفری که درد دارم، نفری که آه و ناله دارم، نفری که هر لحظه ام با غم است و بدون تو تنهایم، تنهای به تنها. باز در نزدت اشک میریزم، باز در نزد زی زندگی می نالم، زی سوز آدمی می نالم و می گریم. خدایا آخر این همه عذاب، این همه غم، درد، آه و ناله زی بهر چیست؟ بگو چرا تقدیرم را پست و بلند آفریدی؟ میدونم راه زندگی ندارد، ولی چرا اینقدر ناهموار است راه زندگی من؟